مکانیک حرکت توی ساختارهای استوانه‌ای مهمه، چون چرخش فرم‌هایی که روی اون قرار میگیرن به ما کمک میکنه حرکت و جهت فرم‌ها رو توی دوران‌ها و محورهای مختلف بهتر درک بکنیم. توی این قسمت میریم سراغ مکانیک حرکت در دیاگرام‌های استوانه‌ای، جایی که فرم‌ها روی محور دایره‌ای حرکت میکنن و در جاهای مختلف قرار میگیرن. مثلا یاد میگیری که چطور دستی یک کوزه یا هر المان متصل به حجم رو در مسیر درست حرکت و چرخشش قرار بدی تا فرم بتونه باورپذیر بشه. خب در ادامه قسمت‌های قبلی می‌خوایم بررسی بکنیم که توالی تکرار یک فرم روی احجام چطور اتفاق میفته. این توالی میتونه در درست کشیدن احجام که به شکل اصلی اضافه میشه نقش داشته باشه. محورهای حرکتی همیشه با توجه به دایره اتفاق میفته و دایره به نوعی نماد چرخش و حرکت اشیا قرار میگیره. حالا من برای اینکه این توالی حرکت رو بتونم درست درک بکنم، ابتدا باید روی محور بیضی ها بتونم که توی ناحیه‌های مختلف این رو بررسی بکنم. برای اضافه کردن دسته کوزه ها یا لوله کوزه ها یا هر شکل دیگه ای ما به این محورهای حرکتی نیاز داریم. خب در نظر داشته باشین اگه ما توی قسمت نیمرخ این شکل بخوایم کار بکنیم، تا نیمرخ این قسمت دیگه ما 8 ناحیه دیگه داریم. با توجه به برش دیاگرامی که روی اشیا میتونیم انجام بدیم. خب ناحیه هامون به نوعی رخ، سرخ، نیمرخ، سرخ پشت، رخ پشت، بازم و همین تکرار سرخ و نیمرخ اتفاق میفته. اگه ما این سه تا ناحیه رو خوب بتونیم درک بکنیم، اصولا ناحیه‌های دیگه به نوعی تکرار همین ناحیه‌های اصلی هستن. توی این قسمت من میتونم توالی یک دسته کوزه رو با تجربه مکانیکش دایره در نظر بگیرم. حالا به صورت لاین و خطی من این رو انجام میدم. بعدا میتونیم به حجم اضافه کنیم بهشون. خب ببینید اینجا من از دایره تا خط راست میتونم ناحیه سرخ اینجا داشته باشم و این سرخ بر اساس بیضی اتفاق میفته، چون ما از خط راست تا دایره شکل بیضی داریم، یک بیضی میانه و اینا به نوعی بیضی محسوب میشن، همونجور که این قسمت میتونه دایره حساب بشه و اینجا هم که خط مستقیمه که روبروی ما قرار میگیره. حالا توی زاویه قسمت پشت اگه من همین بیضی رو بخوام بکشم، توی محور استوانه‌اش میتونم اینطور در نظر بگیرم. اگه دقت بکنی یک ذره من بیضی ها رو به سمت محور استوانه ها چرخش میدن، یعنی اینجایی که من بیضی میکشم به سمت ناحیه راست گرایش داره و اینجایی که بیضی کشیدم به قسمت سمت چپ گرایش داره، چون توی استوانه ها توی درس‌های قبلی ما بهش اشاره کردم. حالا و اینم که توی قسمت پشتی میتونه این اتفاق براش بیفته. پس ما این ناحیه با این ناحیه و این ناحیه و اینجا رخ پشت، سرخ، دوباره نیمرخ و دوباره سرخ ناحیه‌های مختلفی داریم. اینجا که دقت بکنید قسمت سرخ اصولاً تو نصف این مقدار نیست، یه جورایی انگار اگه ما از وسط تا کنار تا قسمت نیمرخش رو در نظر داشته باشیم، سرخ یه جوری این قسمت قرار میگیره، یعنی وسطش نیست، چون توی شکل خمیده این اتفاق براشون میفته، یعنی وسط این شکل میشه اینجا. میبینید پس این قسمت
به دلیل قوسی که براش اتفاق افتاده اصولا توی یک ذره گرایش به سمت نیمرخ داره. اینو من دیگه توی شکلام درکش کردم که چه حالتی به خودش میگیره و همیشه این حالت رو براشون در نظر میگیرم. حالا اگه من این دسته ها رو بخوام بهشون حجم بدم، با توجه به استوانه این کار رو انجام میدم. به عنوان مثال من اگه بخوام این دسته رو بکشم، میتونم به صورت حجم اینطور بهش اشاره کنم، ضخامت بهش بدم و قسمت استوانه به سمت روبروی گرایش داره چون روبروی ماست. حالا قسمت های داخل رو حجمش رو من میزنم. پس میبینید که حجم رو از قسمت های داخلی من شروع میکنم و اینجا هم انگار از توالی این قسمت براش اتفاق افتاده تا اون شکل دسته حالت حجم خودش بگیره. اینجا میتونم یک کانکشن با توجه به فرم استوانه براش در نظر بگیرم. حالا توی زاویه سرخش هم بازم من همین رو در نظر میگیرم. از یک بیضی سراخ استفاده میکنم، حجمش رو میکشم، به ضخامت اشاره میکنم و قسمت داخلی هم انگار در توالی همون حجم داخلی من این کار رو انجام میدم. یعنی این خطی که اینجا میکشم در توالی اونه با توجه به همین فرمی که اینجا کشیدم. حالا اینم میتونم کانکشنش رو در نظر داشته باشم. این هم با توجه به این شکلی که اینجا قرار دادم. اینم خط لاین وسطش، همون رپین لاینش. من برای اکثر شکل‌ها اینو در نظر میگیرم. خب زاویه سرخ پشتش هم دقیقاً معکوس اینه و زاویه روبروی این هم دقیقاً همون بیضی قرار میگیره. یعنی اینا دوباره تکرار میشن و هر بار قسمتی از اون استوانه رو ما در نظر میگیریم. حالا توی شکل‌های لبه‌دارتر یا بلوکی‌تر هم میتونیم ادغام بکنیم با شکل‌هایی که دایره وارتره. یعنی به یک نوعی این حجم‌هایی که بیضی هستن یا استوانه شکلن خیلی سخت‌تر از شکلایی هستن که حجم‌های لبه‌دار داره. به عنوان مثال من اگه بخوام یک فرمی رو با هم حجم بلوک داشته باشه و هم قوس دایره داشته باشه، میتونم از ترکیب این حجم‌ها دسته‌های مختلف هم دیزاین بکنم. اینجا هم میتونم کانکشنش رو دوباره به شکل اضافه کنم. پس میتونم از شکل ترکیبی هم برای کشیدن دستاش استفاده کنم. حالا بازم شکل‌های دیگه هم میتونم با همین شیوه انجام بدم.
این از زاویه‌های نیمرخ من با دایره استفاده میکنم. بعدا میتونم همه اینا رو به قسمت‌های بیضی هم ارجاع بدم. حالا قسمت‌های داخل بازم قسمت‌های داخلی و بازم ضخامت داخل. باید یه ذره دقت بکنید که این فرم داخلی رو توی جای درست بذارید. کانکشنش هم میتونم اینجا اضافه کنم. حالا ببینید من استوانه رو اینجا به صورت مستقیم در نظر میگیرم، اینجا به صورت کج در نظر میگیرم چون با محور اینه. زاویه پشتم بازم میتونم تو زاویه این ور در نظر داشته باشم. مثلا من میتونم همینو یا اینجا فرقی نداره، میتونم تو زاویه دیگه هم بکشم. ببینید ضخامت استوانه رو تو راستای اون حالت در نظر میگیرم. بازم کانکشنش محورهای وسط. منظورمون دقیقاً اینه، چون توی استوانه ها ما به صورت کامل اینطور در نظر میگیریم، یعنی یک حالت کج مانند داره طبق حالت 90 درجه‌ای که برای محور اتفاق میفته. این بخش رو کاملا میتونید توی بخش استوانه ها یا همون بیضی ها از ویدیو بالا، اون ویدیو قبلی رو بتونید ببینید تا متوجه بشین که این استوانه ها به چه ساختاری شکل پذیر هستن و تغییر میکنن و استراکچرشون در اصل چجوریه. یا مثلا توی زاویه اینور بازم برعکس میشه. حالا من میتونم که اینا رو در کنار همدیگم روبروی همدیگم قرار بدم. مثلا من این با این دوتا رو میتونم در راستای همدیگم بکشم. طبق دیاگرام ها من میتونم اینجا وقتی ساختارش یاد بگیرید دیگه راحت‌تر میتونید تجسمش کنید. همیشه کمرنگ کار بکنید که بعداً توی کانتور لاین هاتون بتونید اصلاحش بکنید اگه اشتباهی رخ داد. همینو میتونم دوباره در کنار این در نظر بگیرم. قسمت کانکشنش دقیقاً روبروی اینه. همون حالت بیضی رو دوباره براش در نظر میگیرم که اینا با دیاگرام ها روبروی همدیگه قرار میگیرن. پس از یک قانون تبعیت میکنن، همون قانون های استوانه هست.
این هم در راستای دیاگرام اونی که قرار میگیره. پس اینا با همدیگه تکرار پذیرن و به صورتی جفت همدیگه هستن. حالا با این شکل باشه، با این شکل باشه، با این یکی باشه، میتونه روی قسمت‌های مختلف دسته‌های اون شیءمون براش اتفاق بیفته. زاویه‌های روبرو هم راحته، کلاً یک مستطیل ساده براشون اتفاق میفته. در نتیجه من اگه بخوام بکشم میتونم به کانکشنش اشاره بکنم و انگار که یک باکس مستطیلی من فقط دارم، دیگه چیز خاصی نمیتونم ببینم. فقط باید چک کنید که این ارتفاع و کفه اینها در راستای همدیگه باشه، یعنی تو محور چرخشش اتفاق بیفته. این هم همینطور. حالا من اگه اینا رو در نظر بگیرم، از اینجا میتونه یه ذره به من دیده بشه، یعنی زیر ضخامت این حجم میتونه اینجا خودش رو نشون بده. گاهی وقتا اگه این قسمت باریک و چاق شونده هم باشه، طبق پرسپکتیو میتونید شما این رو یه ضخامت هم بهش بدید، ولی زیاد چیز مهمی نیست چون کاملا روبروی شما قرار میگیره. حالا میخوایم اینجا با یک دسته یه قوری و یک قسمت دهانه لولش بتونیم با همدیگه ارتباطشون بدیم طبق این، و دستش هم میتونیم تنوع بهش بدیم که توی اون دیاگرام اتفاق بیفته. اینجا من اگه بخوام اون دسته رو شکل بدم، میتونم روی این دیاگرام، روی این گرید روبرو قسمت اتصالش رو بکشم اینجا، بگم که این قسمت دسته اون شکلم اینجا اتفاق افتاده، یعنی همین ناحیه، چون روی استوان چاق قرار گرفته پس به صورت کج دیده میشه. حالا میتونم این رو به هر شکلی که هست یا مدلم قرار گرفته در راستای دیاگرام با کانکشنش در نظر بگیرم. خب حجم داخلیش هم دوباره میتونم بکشم و در نظر داشته باشمش که اینجا رو کشیده باشم، قسمت زیرش رو. حتما باید چک کنید که زاویه دقیقاً پرسپکتیو اون حجمتون چطوریه و اون دیاگرامش به چه شکلیه، چقدر زاویه داره، تا بتونید که اون دسته رو در راستای اون قرار بدید. حتی گاهی وقتا ممکنه مثلا کانکشن های مختلف هم داشته باشه، مثلا اینجا میتونه خودش یک کانکشن دیگه براش اتفاق افتاده باشه، یه لبه داشته باشه. حالا توی این قسمت من میتونم قسمت روبروش هم در نظر بگیرم، یعنی اون همون دهانه لولش که میتونم بکشم. میتونم در این راستا اون قسمت هم یک حالت لبه و اج داشته باشه و یک
حالت نیمه استوانه، یعنی قسمت بالاییش تخته و قسمت زیریش یک حالت کرو مانند داره. پس من باید شکل داخلی رو خوب بتونم ببینم. حالا میتونم وسطش رو در نظر بگیرم و همون اس رو اینجا هم میتونم پیاده بکنم، بررسی میکنم ببینم واقعا در راستای اون قرار گرفته یا نه، چون اکثرا تقارن دارن دیگه. حالا این یه چیز ثابتی هم نیست، ولی خیلی وقتا شکلمون در راستای تقارن قرار میگیرن. این محور وسطش رو در نظر گرفتم فقط. حالا میتونم اینا رو تو ناحیه خودشون جایگذاری کنم. این هم به قسمت پایین هدایت میکنم. این ضخامت هم به اینجا دادم که شکل بیشتر خودش نشون بده. این هم همون رپین لاین وسطیه. خب کانتور میکنم خطامو خودشو نشون بده. میبینید که دقیقاً لوله این قسمت در راستای این دسته قرار گرفته و هر کجا بخوام که اینا رو توی زاویه دیگه بکشم بازم میتونم طبق این تقارن و میتونم طبق اون جایگذاری که براش شکل دادم توی جای درست قرارشون بدم، چه شکل ترکیبی باشه چه شکلای استوانه‌ای باشه، هیچ فرقی با هم دیگه نداره. حالا بیایم روی این شکل هم دوباره یه تقارن دیگه تست بکنیم ببینیم که چطور شکل میگیره. اگه دو تا دسته روبروی هم دیگه دقیقاً این ور و اون ور قرار بگیره، حتما باید اون شکلای ساختار درونی شی رو خیلی بهش توجه بکنید. ببینید من اینو در راستای دیاگرام دوباره میذارم و کانکشنش رو که اینجا گذاشتم میتونم روی قسمت های اینجا هم قرارش بدم. مثلا میخوام اینجا قرار بگیره. یا میتونه این قسمت یا این قسمت، هر کجا که شکلتون تو اون نقطه اتصالش شکل میده. ضخامت دستا رو در نظر میگیرم. خب قسمت های داخلی هم بازم میبینم و توی جای خودشون قرارش میدم.
خب اینجا هم همین کار رو میخوام انجام بدم. میبینید که در راستای دیاگرامش قرار میگیره. حالا اندازه اینو من میتونم طبق چرخشش تو همین قوس دایره یا همون بیزی در نظر داشته باشم که این اندازه رو بتونم درست پیدا بکنم. حالا کانکشنش هم میتونم اینجا در نظر بگیرم. چون قسمت های داخلیشو کشیدم راحت تر میتونم پیدا بکنم. بازم ضخامت داخلیش یعنی میشه این درونی سازی کردن حجم ها خیلی بهتون کمک میکنه که اندازه ها رو توی پرسپکتیو بتونید درست پیدا بکنید. الان کانتور میکنم. این به شدت روی تقارن پیدا کردن شکل‌ها، حتی بعداً روی کارهای فیگوراتیو هم خیلی میتونه تاثیرگذار باشه. مثلا توی قسمت‌هایی که شانه قرار میگیره یا مثلا تقارن چشم‌ها یا توی پورتره خیلی میتونه بهتون کمک بکنه که اون چیزایی که حالت تقارن کرف شده دارن شما بتونید درست‌تر پیدا بکنید. یا مثلا توی لندمارک‌ها یا توی قسمت‌های لگن و جایگذاری پاها خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. در اصل ما اینا رو یاد میگیریم که بعداً ازشون استفاده نکنیم و یه جوری توی ذهنمون این حالت درونی سازی بشه که اگه اشتباهی رخ داد توی طراحی همونجا بتونیم برطرف بکنیم. پس کار ساختاری یه جوری حالت مطالعه داره که بعداً بتونید که شما اشتباهاتی که توی طراحی براتون اتفاق میفته رو بهتر و زودتر بتونید پیدا بکنید و متوجهش بشین. چون اینا رو بیشتر با حالت هندسی و اون ساختار هندسی میتونید پیدا بکنید و به صورت چشمی خیلی سخت میشه. این شکل‌ها رو بازم به نسبت زاویه‌های 90 درجه، به نسبت زاویه‌های مختلف، مثلا اگه شکل‌های لیبل مانند روی اینجا قرار بگیره توی راستای این دوتا، مثلا اگه یک شکل بخوام اینجا بکشم دقیقاً میتونم توی کدوم قسمت قرار میگیره و چقدر به نسبت به این زاویه 90 درجه هستش. یا مثلا بخوام اینجا یه لیبل بزنم، کامل میدونم اینو کجا بذارم. یا مثلا اینجا اگه یک لبه داشته باشه، چون خیلی از این فرم ها به نسبت زاویه 90 درجه این قسمت ها اینا توی جای درست این قسمت قرار میگیره، یعنی یک حالت 90 درجه به خودشون میگیرن. پس به صورت چشمی زیاد نمیشه اینا رو پیدا کرد. مثلا من اینو زاویه دقیقش رو به نسبت به این دوتا خیلی با زحمت میتونم چشمی انجام بدم، ولی با ساختارها خیلی راحت تر میتونم از وقتشون بر بیام. یا دقیقاً تو کدوم قسمت اینجا قرار میگیره
یا مثلا اگه حروفی، یک فرمی، یک چیزی، یه برشی، یک نقشی روی اینا قرار بگیره، دقیقا میدونم که به نسبت به دسته‌ها اونا رو بررسی بکنم و توی اون حالت بچرخونم. یا مثلا از توالی تکرار یک شکل توی ساختار میتونم هم اندازه‌شو، همین که تکرارشو انجام بدم. حالا مثلا 8 تایی باشه یا مثلا اعداد زوج و فرد باشه، میتونم به نسبت به اینا به زاویه نیم رخ، سه رخ و رخ میتونم بررسی بکنم که توی کدوم قسمت و به چه اندازه‌ای و چطور با چه اتصال و کانکشنی براشون اتفاق میفته. این قسمت ها نیاز به تمرین بیشتر داره. من اینجا سعی کردم فقط یک قسمت خلاصه شده از این فرم ها رو توضیح بدم و شما باید حتما روی شکل ها و حجم های مختلف بتونید بررسی های بیشتر و مطالعات بیشتری با ساختار داشته باشین تا این فرم ها رو بهتر درک بکنید. این مکانیک حرکت باعث میشه که درک بهتری از دوران و مسیر چرخش فرم ها داشته باشید. وقتی بتونید حرکت فرم ها رو درک کنترل کنید، ساختار طراحی دیگه به صورت یک فرم ایستا نیست. در ویدیو بعد وارد اصول بلوک و احجام در پرسپکتیو میشیم، جایی که با 9 زاویه اصلی مکعبی پایه تحلیل تمام فرم‌های پیچیده‌تر رو می‌سازیم. برای ادامه این مسیر ویدیوهای بعدی رو حتما دنبال کن تا ساختار طراحی رو به صورت مرحله به مرحله کامل‌تر ببینید.